چشات مثل دریای بی پایان. هر بار که نگاهم به نگاهت گره میخورد انگار زمان وای میستاد. غرق شدن تو اون نگاه مثل سفر به دنیایی بود که فقط آرامش عشق توش جریان داشت. تو چشات خودم گم میکردم و هیچ موقع نمیخواستم پیداشم. چشات قصه های ناگفته داشت، پر از رازایی که نمیتونستم ازشون چشم بردارم. هر بار که نگات میکردم انگار قلبم یه قدم نزدیکتر بهش میشد. تو عمق اون نگاه یه آرامش عجیب، جایی که میتونستم همه دردا و دغدغه‌هامو فراموش کنم. چشات جوری منو تو خودش میکشید که انگار هیچ جای دیگه‌ای وجود نداشت، فقط من بودم و اونو یه دنیا عشق که بینمون جریان داشت. هر بار که چشام تو چشات قفل میشد انگار تمام دنیا محو میشد. فقط اون بود و اون نگاه که قلبم از تپش می‌گرفت. چشات نه فقط آرامش، بلکه یه جور اطمینان خاص داشت. انگار میگفت همه چی قرار خوب بشه. وقتی بهش نگاه میکردم حس میکردم تو امن‌ترین جای دنیا وایسادم. اون نگاه مثل صدای یه آهنگ قدیمی که همیشه برات خاص میمونه. توی قلبم جای گرفته. نمیدونم چجوری تو اون چشا گم شدم، اما فقط میدونم که هیچ موقع نمیخوام راه برگشت رو پیدا کنم.